سر من خیلی خوش اومدید. قبل اینکه ویدیو رو ببینید یادتون نره کانال من رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو هم لایک کنید. اگه دوست داشتید به دوستاتون هم کانال من رو معرفی کنید. خب بچه‌ها بریم سراغ ویدیو امروز. مطمئنم شما این رو دیدین، این یکی رو هم حتما دیدید که من قبلا درستش کردم، ولی امروز میخوام یکی دیگه درست کنم و به جمع این عزیزان اضافه کنم. لباسی که امروز میخوام درست کنم یکم متفاوت تره، یعنی میخوام به جای اینکه فقط کیسه زباله باشه یکم متریالی دیگه همش اضافه کنم. خب خیلی ذوق زدم، خیلی هیجان دارم. آره دیگه من بهتون نمیگم که متریال چی هستم. بریم ویدیو رو ببینیم و با من همراه باشید. خب دوستان عزیزم، این وسیله که من امروز میخوام استفاده کنم یک عدد کیبورد، چند عدد کیسه زباله و هندزفری و همین خرت و پرتا. Let's do it. خب فعلا این رو میذاریم کنار، بریم سراغ کیسه زباله. این کیسه زباله ها نوعن ولی مامان ازش استفاده نمیکنه، همینجوری تو کمد مونده بودن. من گفتم بیارمشون و حداقل یه استفاده درستی ازشون میکنیم دیگه. خب اول میریم سراغ بالاتنه. از اونجایی که این لباسا نیازی به دوخت نداره، چون کیسه زباله است دیگه، من بدوزم اصلا دوخته نمیشه، خلاصه بگا میره. پس به جای دوخت از این دوست عزیزمون کمک میگیریم. حس میکنم زیاده تنگه ولی خیلی خوبه. خب الان اینی که درست کردیم میخوره دور گردنش. شدید کیپ شده نه؟ به روز دوم خوش اومدید. خب حتما زدید امروز کدوم قسمتش میخوایم انجام بدیم؟ درسته، امروز میریم سراغ دامنش. من الان 4 تا این اندازه‌ای واسه دامنش برای زدم و فکر کنم در کل 50 تا یا 20 تا بالاخره نیاز باشه. بریم برش بزنم ببینم چند تا نیاز داره. قراره همه اینا رو برش بزنم، فکر کنم تا فردا صبحم تموم نشه. کلا 16 تا شد. بری ببینین کافیه یا نه. بچه‌ها این کمریشو خب الان دیدم که تکایی که برش زدیم یکم بزرگه، داره باید بیام کوتاش کنم. خب دوستان تکا کوچیک‌تر شدن، بریم ادامهش. این کمریه. الان همه یه تکه ها رو به اینجا وصل میکنم. خب آقا به روز سوم خوش اومدید. دیگه آخراش قول میدم که همین امروز تمامش کنیم. خب این دامنشه. فعلا تا اینجا یه کار رو رفتیم.
خاطر به عنوان کمربندش استفاده کنم. شاید الان میخوام اون دکمه‌های کیبورد بود که قبلا چیز جداشون کرده بودم اونا رو بچسبونم به لباسم. دلم میخواد اینا رو بیام شکل قلب اینجا در بیارم. کنده نشه. خیلی خوشگله. خب بچه ها قسمت پایین تنه و بالا تنه کلن تموم شد. اصلا لباسا کامل شده ولی دوست دارم یه چیز دیگه اضافه کنم. شاید براش یه کلاه درست کنم. نمیدونم. آره احتمالا یه کلاه واسش درست کنم. یعنی واقعا خرزوقم الان. واقعا خرزوقم. آقا تموم شد. خب آقا تموم شد. بریم بپوشیمش. اگه دوست دارین که دوباره لباس درست کنم حتما تو کامنت ها بهم بگید و اگه ایده جدیدی داریدم باز بگید. من اگه ایده هاتون جالب باشه شاید دیدین اومدم اون لباس رو درست کردم. پس let's go.